نه پشت تلفن نگو، برو خونه‌شون بهش بگو. فامیل شوهر خواهرمونه. من میگم خودت برو. وقتی تو خونه من مراسم باشه خودم میرم دعوت میکنم. الان خونه توه، خودت هم باید بگی. دست خالی هم نرو، اولین بار داری میری. آخه اینم گفتن داره. حالا کی جا به جا میشن؟ شام فردا رو تو خونه جدید میخوریم. پس باشه دیگه، برای جمعه دعوتشون کن. الانشم خیلی دیر شده. ما دیر نکردیم. خودشون معسلشون تمومی نداره. هر زوجی بعد ازدواج میرن گردش و تفریح. والا ما که نرفتیم. همین ساحل کلیفتن شد کل ماه عسلمون. اشکالی نداره. الان میریم. خب الان؟ دیگه باید توی چمدونمون پوشک و شیر خشک بذاری. تو هم تنهایی نرو. ترلانم با خودت ببر. بعدشم بهتره که کنار خودت بمونه. کاراشو نمیفهمه. یه دفعه دستگلی به بار نیاره. دخترم الان حالت چطوره؟ الان خوبم. آها، رنگ و روت باز شده. قبلا کلن زرد بودی، بعدشم جراحی چیز ساده ای نیست. لطف خدا بود مادر و بچه هر دوشون سالم موندن. خدا بهت لطف داره. ماشاءالله خانومت خیلی خوشگله افسر. بیا سلام علیکم خانم. حالا چطوره؟ علیک سلام. بشین. سلام زنداداش. علیکم السلام. خب چند روز مرخصی داری؟ همین 19 روز. خارج خیلی شرایطش به هم ریخته. آره درسته، ولی خدا رو شکر شرکت من خیلی خوبه. بفرما، مردا حرفای خودشونو شروع کردن. تو برو خونه رو به زنداداشت نشون بده. منم یه سری به آشپزخونه میزنم. چشم مامان. بیا زنداداش. باشه بریم. بیا زنداداش. این اتاق منه. زنداداش بچه ها رو با خودتون می آوردین. خیلی وقت ندیدمشون، دلم براشون تنگ شده. آره خب از هر خونه بود. وسایل چقدر همشون خوشگلن. سلیقه کیه؟ علی یا مادر شوهرت؟ چرا سلیقه اونا؟ همشو خانداداش افسر پسندیده. همه جهیزیه‌مو به سلیقه خودش خریده. جهیزیه؟ ولی من که شنیده بودم مادر شوهرت گفته هیچی جهیزیه نمیخواد. فقط میخواسته با علی زندگی کنی، مگه نه؟ آره زنداداش همینو گفته بود. ولی داداش افسر دیگه گفت مگه میشه خواهرمو دست خالی بفرستم؟ امکان نداره. این در از جهیزیه نیست، یه هدیه است از طرف خانداداش افسر.